این ویدیو پارت دوم از آموزش کیف مروردی نگیندار مدل گلینه که توی پارت قبل تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این ویدیو میخوام با هم دیگه ادامه آموزش و تکمیل این کیف زیبا رو داشته باشیم. مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. خیلی خب بچه‌ها، می‌بینین من نخم رو انتقال دادم به این مهره‌ای که بهتون گفتم. حالا دوباره بافتمون رو شروع می‌کنیم. اینجا دوباره بچه‌ها 7 دونه مهره برمی‌داریم و میندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها. و حالا این مهره‌ای که داخلش هستیم نه 1 2 3 4 تا مهره بعد این مهره نختون رو رد کنین. به این شکل. حالا دوباره 7 دونه مهره برمی‌داریم و دوباره میندازیم داخل نختون. این شکل بچه‌ها. و حالا ما الان بچه داخل این مهرمون هستیم. نگاه کنین این مهره. اینجا بشمارین با من بجز اینو نه، این مهره که داخلش هستیم رو نه، از این به بعد 1 2 3 4 5 6 7 و 8 از این مهره هشتم رد کنین نختون رو. دوباره روتین این قسمت رو، این لوزی رو تکرار میکنیم. یعنی چی؟ یعنی اینجا 7 دونه مهره برمیدارین، 7 دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل نختون به این شکل. و حالا دوباره داخل این مهره هستیم. این نه، از این به بعد بشمارین 1 2 3 4 5 6 7 8 تا مهره که اینجا نگین من هست نختون رو رد کنین. الان ما داریم از این سمت نگینمون رد میشیم که واسه من میشه سمت چپش. پس از سوراخ‌های سمت چپ نخم رو رد میکنم و میکشم. خیلی خوب. اینجا دوباره رسیدیم به محدوده نگینامون. پس اینجا داخل نختون به ترتیب 3 دونه مهره، یه نگین و 3 دونه مهره بندازین. خب بچه‌ها، و حالا ما داخل این مهره هستیم، داخل نگینمون هستیم. 8 مهره بعدی میشه چی؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 میشه این یکی نگینتون که ما الان از این سمتش داریم رد میشیم از سمت چپ. پس از سوراخ‌های سمت چپش، 2 تا سوراخ سمت چپ، نختون رو رد میکنیم به این صورت. و حالا روتین این قسمت رو دوباره دیگه تکرار میکنیم. اینجا هم دوباره همون روتین اینجا رو تکرار میکنیم. مهره به اون شکل اضافه میکنیم صورت و اینجا میشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8مین مهرمون میشه اینجا، رد میکنیم ازش به این صورت. میبینین بچه ها این قسمت رو هم تکمیل شد. الان واسه ادامه 7 دونه مهره میندازیم. بچه ها همیشه میبینید داریم 7 تا یه چیزی اضافه میکنیم. حالا 7 تا مهره باشه، 6 تا مهره و یه دونه نگین باشه. این رو دیگه فکر کنم خودتون دارین متوجه میشین. یک تکرار روتینی داره که هی اجرایش داریم میکنیم با توجه به قسمت های قبلی که با هم دیگه بافتیم. و حالا اینجا باید بیایم وصلشیم به این نگین. این که الان نخمون داخل اینه 1 2 3 4مین مهره که واسه من اینجا نگینه، رد میکنیم. خیلی خب بچه ها میبینین ابتدا و انتها مثل وسط ها نیست که 7 دونه مهرتون رو بندازین از 8مین مهره بیاین بیرون. اینجوریه که از 4مین مهره که حالا یه مهره است یا نگین رد میشین. هم توی شروع این قسمت دیدین، هم الان توی پایانش. و حالا بچه دوباره
اینجا باید ادامه بدین کار رو. هر جام که نختون کوتاه شد اینجا بچه‌ها باید یه گوشه گره بزنین، همونجوری که یک جا واسهتون اینو توضیح دادم، همون اولای کار گره بزنین و نخ جدید رو اضافه کنین. حالا من همین این تیکه رو میرم الان به این شکلی که الان 3 تا مهره یه نگین و 3 تا مهرم رو اضافه میکنم و هی 8 تا 8 تا رد میشم. نخمو که خواستم گره بزنم یک بار دیگه بهتون یاد میدم. خب بچه ها من اینجام و 8مین مهرم رو که بخوام رد کنم میشه اینجا این مهره. اینجا نخم دیگه خیلی کوتاه شده بچه ها. خب اینجا وقتی اینه که نخم رو گره بزنم و نخ جدید اضافه کنم. واسه گره الان نخ من اینجاست، از این مهره اومده بیرون، همین گوشه همین مهره‌ای که داخلش هستم نخم رو از زیرش میبرم، بعد میارمش از این بر و یه گره میزنم. دوباره نیا کنین این قسمتش رو یه حالت لوپ تور به وجود میارم، این از اون زیر همین گوشه رد میکنم، دوباره میبرم زیر این گوشه حالت لوپ تور، از زیرش میام داخل به این صورت. حالا اینجا من یه 3 تا دونه گره محکم زدم، اضافیش رو قیچی میکنم. دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا میکنم. بچه حالا ما داخل کدوم مهره بودیم وقتی کارمون رو خواستیم گره بزنیم؟ این مهره، درسته؟ ما داخل این مهره بودیم بچه ها. اینجا بیاین از یه مهره عقب ترش، حالا این مهره یا این مهره، نختون رو نخ جدید رو رد کنین، یه سرش رو کوتاه بذارین و 3-4 تا دونه گره محکم بزنین. حالا اینجا سر کوتاه نخ رو از داخل همین مهره‌ای که هستیم رد کنین بچه ها تا این گره بره داخل مهره. خب حالا میتونین این سر کوتاه نخ رو یکم بین کار رد کنین، ولی نیازی نیست، من حالا قیچیش میکنم. حالا سر نختون رو برسونین به این مهره‌ای که آخر کار نخمون داخلش بود و گره زدیم گوشش. سر بلند نختون رو برسونین به اونجا. به این شکل. و حالا کارتون رو ادامه بدین، 7 تا دونه مهره بندازین، از 8مین مهره هی رد کنین، دوبار این کار رو تکرار کنین. خیلی خب بچه‌ها من این 2 تا تیکه رو انجام دادم. حالا دوباره میرسیم به این قسمت، میخوایم به پایان برسونیم از این سمت. اینجا چجوری بود وقتی پایانش بود؟ 7 تا دونه مهرتون رو مینداختین داخل نختون و اینجا چه شکلی بود؟ به جز این مهره که الان داخلشیم میریم از 4مین مهره میایم بیرون به این صورت. حالا بچه ها هی داره این روتین هی تکرار میشه، همین رو هی اجرایی کنین. ببینید بچه ها اینو هی ادامه بدین طول کیفتون بیشتر میشه، هر چقدر دوست دارین درازه و طول کیفتون بیشتر باشه هی این رو ادامه بدین. حالا من که این رو ادامه میدم، فقط بچه ها باید بیاین دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنیم. و اونجا بود بچه ها ما ببینیم ما این قسمت رو بافتیم، نگاه کنیم بذاریم این قسمت که 1 2 3 4 5 6 تا لوزی داشت، این قسمت اولمون بود. بعدش شروع کردیم به یک سری بافت ها، روند بافتمون رو اسمش رو تا اینجا کلا میذارم زد. خب حالا من میخوام شما اومدین از سمت این بره این قسمت شروعتون اولتون شروع کردین، حالا دوباره 2 متر نخ جدا کنین و نختون رو بندازین.
بچه این تیکه رو که من بهتون گفتم همون اول، من بعد متوجه شدم که اشتباه تعدادش. شما همون تعدادی که بهتون گفتم اضافه کردین اینجا از این قسمتتون. خب اینو در نظر نگیرین. 1 2 3 4 از این 4مین مهره نختون رو رد کنین، گره بزنین و شروع کنین دقیقاً هر روتینی که توی قسمت زد اجرا کردین رو اجرا کنین. من این سمت رو هم میبافم تا جایی که میخوام، اون سمت رو هم به همین اندازه. حالا من میرم به یه جایی که رسید، چند ثانیه دیگه میام بهتون بگم که چیکار کنین. خیلی خب بچه، من بافتم و به این شکل ادامه دادم. این خونه‌ای که واسهتون نشون دادم و رنگ کردم رو واسه اینه که میخوام این ردیف اولیه رو واسهتون مشخص کنم که بعد از این ورای زد اون بافت زد رو شروع کردیم و از اون ورم بافت زد رو که من خودم رفتم آفلاین بافتم، یعنی ضبطش نکردم که بهتون گفتم بریم ببافین. این سمتش رو با هم بافتیم که من یک ردیف دیگه به این شکل بافتم. ببینید اگه این اون قسمت شروعیتون باشه، خب این نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 که این 6 تا لوزی مال این ردیف اولیه است. از اون به بعد بافت زد شروع میشه که ما این سمت رو، سمت چپ من رو، این سمت پایین رو واسه شما که دارین میبینین با هم دیگه بافتیم تا اینجاش. نگاه کنین اینجا رو 1 2 3 4 و 5. یعنی نگاه کنین این ردیف وسطتون رو، اون ردیف اولیه رو در نظر بگیرین. خب و حالا مثلا من شروع کنیم به شمارش به این شکل 1 2 3 4 5. من 5 تا قسمت به این شکل بافتم این سمت و دقیقا اون سمتش هم به همین شکل. نگاه کنین 1 2 3 4 5. خب و واسه من این سایز اوکیه. خب و اندازش به این شکله. اگه شما خواستین همینجوری نخ اضافه کنین، همین روتین رو ادامه بدین. فقط حواستون باشه که تعداد ردیف ها، اگه این ردیف وسط رو، این ردیف اولتون رو در نظر بگیرین، مثلا من 5 تا اینور 5 تا هم اونور ببافین، 6 تا اینور 6 تا هم اونور. خب که اون تناسبش رو رعایت کنین. حالا من میرم نگاه کنین حالا بعد به چه شکل در میاد. حالا من بعد این دو سر نخم رو گره بزنم و اینا، ولی نگاه کنین تو رو خدا این تیکه است که من اضافه گذاشتم. نگاه کنین. آره نگاه کنین شما بعد این رو به این صورت در بیارین و حالا این دو سمت رو به هم وصل کنین که یه حالت کیف کیسه‌ای طور بگیره. خب که من الان میرم یک سمت رو وصل کنم و بعد میام به شما هم یاد بدم که چجوری وصل کنین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من اون سمت رو به این شکل وصل کردم همینجوری که دارین میبینین. حالا میخوایم هم دیگه اون سمت رو وصل کنیم. بهتون که گفتم قبلش دو سمت بافتتون رو روی هم قرار بدین تا حالت این شکلی کیسه‌ای طور بگیره. تو رو خدا نگاه کنین چیه. حالا تقریبا 2 متر نخ دوباره جدا کنین بچه ها و این از روی نگینا نه بیاین این سمت و دقیقاً این ابتدا و میخوایم از این مهره شروع کنیم، ولی من میام این مهره قبلش نخم رو گره و اینا میزنم تا ادامه بدیم. خب حالا از این مهره مورد نظرمون، مهره شروعمون که بهتون گفتم، نختون رو رد کنیم به این شکل. ما الان اینجاییم و توی نقطه شروعمون هستیم. ببینید این همون تیکه بافت آخرمونه، قراره اونجا کنار اون اتصالمون به اون بر رو اتفاق بدیم. حالا داخل نختون بچه ها اینجا 3 تا دونه مهره بندازیم به این شکل بچه ها. و حالا اینجا قراره حالا این سمت رو ول کنین، بیاین روی این سمت، این اولین قسمت این سمت رو میبینیم، از روی این نگین شروع کنیم به شمارش 1 2 3 4 و حالا نختون رو از این مهره رد کنیم. داریم چیکار میکنیم؟ این قسمت رو که اولین قسمت این سمت باشه رو در نظر میگیریم، مهره وسطش رو
پیدا میکنیم که این مهره چهارمی است و نخمون رو به این سمت رد میکنیم. به این صورت حالا اولین اتصال از این سمت به این سمت به این صورت رخ داد. حالا دوباره داخل نخمون 3 تا دونه مهره اضافه میکنیم. تعداد مهرهایی که اضافه میکنیم تو این قسمت 3 تاست. یعنی همینجور هی 3 تا مهره اضافه میکنیم و یه سری کارها انجام میدیم. به این شکل بچه‌ها حالا نختون رو بیارین. الان بیاین روی این قسمت. میخوایم روی این قسمت رو وصل کنیم. حالا به کجا قرار وصل کنیم؟ به این قسمتمون مهره وسطش که چجوریه؟ از اینجا شروع کنیم. 1 2 3 و 4. این مهره وسط این قسمت به این سمت نختون رو رد کنیم. خب به این صورت این اتصال قسمت دوممون هم اتفاق افتاد. دوباره داخل نختون 3 تا دونه مهره بندازیم به این شکل و حالا بیاین روی اون قسمت روبرو قراره نخمون رو رد کنیم. به کجا؟ نکنین روی این قسمت مهره وسطش که اینجا میشه این نگینمون. از قسمت چپش من دارم وارد میشم. پس از خونه ها و سوراخ های از سوراخ های چپش وارد این نگین میشم. به این صورت این قسمت سومین قسمت از اتصالمون اتفاق افتاد. دوباره 3 تا دونه مهرم رو برمیدارم میندازم داخل نخم شکل و حالا میخوام روی این قسمت رو اتصالم رو اتفاق بدم. بچه ببینین ما قبلش به این قسمت وصل شدیم. حالا پس روی این قسمت مهره وسط رو دوباره انتخاب میکنیم و به این سمت رد میشیم و میکشیم. به این صورت چهارمین اتصالمون هم اتفاق افتاد. دوباره 3 تا دونه مهره برمیداریم به این شکل. ما قبلش رو انجام دادیم. حالا وقت قسمت روبرویه. اون قسمت روبرویی حالا یکم سخت میشه بهشون دادم بهتون. ما توی این قسمتش بودیم. نگاه کنین این قسمت. حالا میایم روی این قسمت بعدی دوباره مهره وسطش که اینجا دوباره نگین ما هست ازش رد میکنیم و میکشیم. به این صورت این قسمت از اتصالمون پنجمین قسمت هم اتفاق افتاد. اینجا تیکه آخره بچه دوباره 3 تا دونه مهره میندازم داخل نخم. من همین شکلی واسهتون نگرش میدارم اگه بتونم. ببینید بچه به این شکل. حالا همین رو وصل کنیم به اون سمت بودیم. اون سمت الان بچه به این شکل میشه این نگین آخریه. میبینین؟ به این صورت این سمتمون وصل شد و حالت کیفتور گرفت. حالا اینجا همین گوشه که هستیم گره ها رو میزنیم تا این قسمت باز نشه و محکم بشه و تموم بشه. اینجا من میرم مهره کناری توی گوشه این مهره کناری گره هم رو میزنم چون بچه ممکنه بخواین کنار نگینتون گره بزنین این استکاکای ما نختون ایجاد کنه نختون پاره بشه. بیارینش اینجا و حالا روی این گوشه شروع کنیم به گره زدن. و اینجوری قیچی میکنه. خیلی خوب. این از این سمت من بچه ها که وصل کردیم ما هم شما اون سمت رو هم وصل کنیم و بیاین که کارهای پایینی کیفمون رو انجام بدیم. الان میخوایم ما هم دیگه بندای کوتاه این کیفمون رو وصل کنیم. بچه جاش طبق سلیقه خودتون متفاوته. من میخوام یه همچین حالتی از این سمت کیف به این سمت کیف باشه. یعنی از این گوشه به این گوشه. نکنین جلوتون قرار میدین این گوشه ترین حالت دیگه.
خب حالا اینجا این گوشه 3 تا دونه مهره داره. من فعلا از این مهره این سمت نخم رو رد میکنم سمت راستش، 2 انتهای نخم رو همسر میکنم. طول بندتونم دیگه طبق سلیقه خودتونه، فقط هر سانتی که میخواست باشه 2 برابرش کنین و نخ بچینین، تقریبا کم از 2 برابر بیشتر. و اینجا 2 تا 3 تا دونه گره محکم بزنین. و الان ببینین نخ من به صورت دولا هستش، همجور که میبینین این شکلی. حالا داخل هر دو تای این نخ ها مهره بندازیم به این صورت. همینجور تعدادی که دلتون میخواد بندازین داخل نخ مهره. و من به تعداد مورد نظرم که رسید میام که بهتون بگم در ادامه چیکار کنین. خیلی خب بچه، به این شکل من تقریبا 40 تا دونه مهره انداختم داخل نخم و حالا میخوام این رو به اون سمت وصل کنم. بچه ما اون سمت رو از کجا شروع کردیم؟ از این گوشه. خب این قسمت که 3 تا دونه مهره داره، از اون قسمت رو سمت راستش، این قسمت میشه قرینش دقیقاً که میشه این یکی سمت چپی. حالا این نختون رو این شکل 2 تاشو باز کنین و بذارین علامت بزنم. و حالا این سرنخ سمت راست رو از سمت راست این مهره وارد کنین و اون یکی سرنخ رو از سمت چپش وارد کنین به این شکل. میبینین اگه همینجور در نظر بگیریم این اتصال، من از این متنفرم، این اتصال اتفاق افتاد. خب حالا اینجا باید چیکار کنیم؟ اینجا باید 2 سرنخ رو گره بزنیم. بعد حالا چه شکلی؟ این 2 تا سرنخ رو برسونیم روبروی هم. ببینید این سرنخ رو من از این مهره رد میکنم و این یکی سرنخ رو هم از این مهره ها که اینا برسن تو این قسمت روبروی هم. نگاه کنیم به این شکل. میبینین این الان اینجاست. حالا اون یکی رو هم از این 4 تا دونه مهره رد میکنم که برسه داخل این مهره و یه جوری روبروی اون یکی سرنخ. الان این 2 تا یکیشون داخل این مهره است، یکیشون داخل این مهره، روبروی همه. گرهشون میزنیم، 2 تا دونه گره میزنیم به این شکل و اضافیش رو میبریم. خیلی خوب بچه، اینم از این بندتون، اون بند رو هم وصل کنین. و بچه ها اینم از اون دسته که دقیقاً ببینید ما اون یکی دسته رو از این سمت، این قسمت 3 تایی شروع کردیم، اونو از حالا یا مهره کناریش یا این مهره این وریش، یعنی مهره اولی و مهره پایینی این قسمت 3 تایی رد کردم و به اون سمت هم وصل کردم. و اینم بچه ها از این آموزش. اگه از این آموزش لذت بردین، مرسی که با لایک کردنتون و کامنت گذاشتنتون باعث میشین ویدیو بیشتر دیده بشه تا منم انرژی بیشتری بگیرم و ویدیو بیشتری واسهتون بذارم. اگه بافتینش حتما یادتون نره واسم عکساشو بفرستین تا منم ذوق کنم و لذت ببرم از هنر دستتون. از این آموزش که لذت بردین بچه، از این 2 تا ویدیو هم که میاد روی صفحه احتمالاً لذت میبرین. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.